kimsa? Ana dedi. Ece ana cebı çar. Ana به چهار جبرا بفکر بخو خدا بگیره تا میمون یا قصه به خود رم بزی چه بزنیم زنده باشه سربلند باشه یا گودا که 5 ساله میاد تنه طرف داداش میگه دادا جون خب در باغ گل دیدن اسمای ترشی با چای بابی کار کچه و سرگردار یک ساقه تو ساقه همسایگی شوی ای به نمیدونی چیکار؟ بزا کشتی این بزا کیر زدم اینجا بیا لما من قدرت سلام کنم یا نکنم Здравствуйте. Здрасте. آخه بابا جان До свидания. بگم که همه بزا مزاش گریختن تو گوش کن یک ماشین اوپل خشیبگان شد 22 16 رقمای دولتی در پشت خونه ما التماس ماشین که بگیرم ماشین رو برون خونه تر خیلی استن چای بگم تو این انگوریایی بیشتر بعد معاش نکن نمیزی بتخا این انگوریایی نه چند این قصیره قصیر 3 سالشی نمیزایم توبه کنم نخود تاکره یک کلک کار میکنه چی با؟ و تاکه بخدا؟ چای این تاکه؟ ولی همین نرم گوش کن چی بزا چون ده هوتای من میبندی بابا جان همین بزا مزاش نیست خیلی با مزاش نیست چی تو همین بزا ما بالیسا بردم بکشش چی بزا بالیسا بردم دکترها دیدن گفتن که مزاش نیست این اگه اونجا علف داده ببند بچره ساز میشه و خونش کم بده خونش کمه؟ حالا با جورات طرف یولو رو نگاه کن که ها دورتر و خیلی خونه همسایه رو نگاه کن نزدیکتر گفتم بیار همین خونه همسایه رو ببندم چگی خای کجا بردی شما بعد آوردم همین هتای ده علفه بوده گفتم خیلی خونه همین همسایه داره همسایه چی در کنه جنجالم بزا کم بچره بخدا یکی سال تو ساقه آدمگری شای بزرگ مزاش نبودو گرفتی دختر بردی دختر که خونش کمه در یکون جای سر علف بندو تو در کجا بستی بزن هتای شما دارین علفه کن نه بخشیده که هتای که ده این هتای ما بطره پلیکلینی که یک ساقه آدمگری شای بگی بسته گم که نه شرگی سری چه بکن بابی بگی گم که یک گوده که 5 سال یک گوده که 5 سال آمد میدونی چی گفت گوده که 5 سال آمده طرف داداش که دادا جان گفته لب بای بچم گفته که همین آدم ای چی پیدا میشه بعد داداش گفته که بچم آدم ای آدم پیدا میشه بعد گفته چی به دروغ میگی گفته که بچم چی خیلی من دروغ گفتم گفته چی به اوچا میگه که آدم ای میمون پیدا میشه درست گفته که بچم اوچات اولاد خود چه میگه خوب باید چی گفته تمام بعد تمام شد این پلکلی کشید حالا با میدونی چی یک چای گم کن برا علم خود برا که داشت خاطری تو نباشه میرم یکشو برا گم کن توبه کردم بزی با بایتری رحمه این بزی 4 مخشبه کن اوخی اول خیلی بود بای خیلی این لبای خیلی بیستم توبه حالا با میدونی چی خوب یک نفر آدم قشلاق اومده در شهر زندگی میکنه رو میدونی همسایه خودت در بالجمون زندگی میکنه در یک طرفی سری خسار خوب بزار شده هم زندگی خونه و در فروخته گاو مولا اومده در شهر خونه که خریده سکسی اومده بگو سکسی اومده آخی خای انا جوره یک ماه زندگی میکنه یک ماه پس صاحب خونه رو میبینه میگه برادر تو خیلی انسان چی به خونه تا اومده فروختی حجت خونه تا نفروختی میگه برادر همین سکسی رو حجت خونش در درون شه آخی میگه بیا بره من نشون بده ما چپان بچه میگه جو میدونم بیا نشون بده میگه که اینه برادر
اینا بالکن، اینا کخونه، اینا وانه، اینا حجت خونه. چوپان بچه ها میتازم ببینه میگن این حجت خونه؟ میگن ها، میگن یک ماشین داره چشمه گفته یا او خورده سر. آدم هم میخواد میکشیده میگم که 3 روز یه جورا بزمه دم نداره. چه؟ همه بزمه حتای خود در اومده دم شبری داده کنی منات کشل کجا؟ همه؟ ها؟ نبخشیده؟ ها؟ خودت ریش نداره چی؟ علامت کدای؟ ای بابا جان میدونی برای صحنه هنر کنه میخونه تکون میده چی؟ تکون میده این چی گفت با تکون میده؟ مونس ابراهیم رنگ خنک ملایم یک قرصک بزنه برای صحنه هنر مونس ابراهیم بله زیبا باشه بز تبخوا